نامش در سرزمین‌های دشمن لرزه می‌انداخت، با هراس از او یاد می‌کردند. او تنها یک جنگجو نبود، بلکه استراتژیستی بزرگ نیز به شمار می‌رفت. قهرمانی که در موهاج همچون صاعقه فرود آمد. بلگراد را فتح کرد، سرزمین‌های عثمانی را گسترش داد و ترس را به دل اروپاییان انداخت. البته از سوی دیگر آوازه جذابیت و دلربایی‌اش نیز کم نظیر بود. گفته می شود که زنان بسیاری شیفته او بودند و نامش نه فقط در میان نبرد بلکه در محافل درباری و دلهای بسیاری نیز طنین انداز بود. برخی او را مردی می دانستند که همانقدر که در جنگ پیروز بود در جلب توجه زنان نیز بی‌رقیب به نظر می رسید. این شخصیت کسی نبود جز مالکوچوغلو بالی بیگ، یکی از باشکوه‌ترین آکنجی‌های امپراتوری عثمانی. بالی بیگ فرزند یحیی پاشا مالکوچوغلو بود. در منابع از او با لقب کجا بالی پاشا نیز یاد شده است. بالی بیگ در سال 1495 میلادی زاده شد و هم عصر با سلطان سلیمان قانونی بود. مادرش هما سلطان دختر سلطان بایزید دوم بود. بنابراین بالی پاشا نه تنها از تباری یکی از نامدارترین خاندان‌های آکنجی بود، بلکه از سوی مادر نیز به خاندان سلطنتی عثمانی پیوند داشت. خاندان مالکوچوغلو یکی از ریشه‌دارترین خاندان‌های آکنجی در امپراتوری عثمانی به شمار می‌رفت که در مرزهای این دولت پهناور نقش‌آفرینی می‌کردند. آکنجی‌ها واحدهایی از سوار نظام سبک اسلحه بودند که به عنوان نیروهای پیشقراول و مرزبان در مرزهای امپراتوری عمل می‌کردند. وظیفه اصلیشان حملات برق‌آسا، شناسایی، خرابکاری و گشودن راه برای سپاه اصلی. با تجهیزات سبک و چالاکی بالا برای نبردهای چریکی و ناگهانی بسیار مؤثر بودند. ریشه‌های این خاندان به دوران سلطان مراد اول باز می‌گردد، زمانی که سرداری به نام مالکوچ بیگ در میان نبرد درخشید. او در نبرد کوزوو فرمانده جناح راست ارتش عثمانی بود و پسرش مصطفی بیگ هدایت جناح چپ را بر عهده داشت. مالکوچ بیگ همچنین در نبردهای نیکولاپولیس فرمانده جناح چپ سپاه عثمانی بود. در سال 1521 میلادی، زمانی که سلطان سلیمان قانونی تصمیم گرفت یکی از استراتژیک‌ترین قلعه‌های اروپا یعنی بلگراد را فتح کند، با دژهای استوار و ارتشی نیرومند از مجارستان روبرو شد. اما آنچه این پایداری را در هم شکست، نبوغ جنگی بالی بیگ و آکنجی‌های وفادارش بود. آنان با یورش‌های ناگهانی به خطوط دشمن روحیه مجارها را در هم شکستند و به توپچیان عثمانی در شناسایی نقاط ضعف استحکامات کمک کردند. نتیجه یک پیروزی برق‌آسا و سرنوشت ساز. بلگراد به قلمرو عثمانی پیوست. 5 سال بعد، در سال 1526 میلادی، وقتی سلطان سلیمان به سوی مجارستان لشکر کشید، در صفوف مقدم سپاه باز هم بالی بیگ و آکنجی‌های دلیر او حضور داشتند. نبرد تاریخی موهاج تنها 2 ساعت طول کشید، اما اثرش سده‌ها ادامه یافت. در لحظه سرنوشت ساز، آکنجی‌های تحت فرماندهی بالی بیگ صفوف دشمن را در هم شکستند، از عقب نشینی ارتش مجار جلوگیری کردند و این نبرد با پیروزی قاطعانه عثمانی به پایان رسید. در آغاز سال 1498 میلادی، دخالت لهستان در قلمرو بوغدان که تحت حمایت عثمانی بود، جرقه جنگی تازه را زد. رهبری مستقیم سپاه به بالی بیگ، سنجاق بیگ سیلیستره واگذار شد. در این یورش بزرگ، بالی بیگ با 40,000 آکنجی 2 لشکرکشی عظیم ترتیب داد. برای نخستین بار آکنجی‌ها تا حوالی ورشو پیش رفتند و یکی از بی‌سابقه ترین تاخت و تازهای شمالی را رقم زدند. در پایان این لشکرکشی بالی بیگ با 10,000 اسیر بازگشت. با این حال شکوه و قدرت آکنجی‌های عثمانی بار دیگر به رخ کشیده شد. پس از این پیروزی‌ها، بالی بیگ از مقام سنجاق بیگی به مرتبه بیگلر بیگی ارتقا یافت و تا پایان عمر وفادارانه در خدمت سپاه عثمانی ماند.
بر اساس منابع معتبر هیچ سند مستقیمی درباره روابط عاشقانه خارج از ازدواج یا چند همسری خاص او در دسترس نیست. منابع رسمی بیشتر بر نقش نظامی، جایگاه سیاسی و فتوحات او تمرکز دارند تا بر جزئیات زندگی شخصیش. به ویژه درباره رابطه میان خرم سلطان و بالی بیگ هیچ نشانه ای از وجود رابطه عاشقانه یا شخصی میان آن دو در منابع معتبر تاریخی دیده نمی شود. تمامی این تصورات زاده روایت‌های ساختگی، سریال‌های تلویزیونی و نمایشی است، نه اسناد واقعی تاریخ. با این حال در ادبیات عامه و روایت‌های مردمی، بالی بیگ چهره‌ای جذاب، شجاع و محبوب نزد زنان به شمار می‌آمد. در این روایت‌ها او نه تنها قهرمانی در میدان نبرد، بلکه دلربایی بی‌مانند در میان زنان نیز بوده. این ویژگی‌ها بیشتر بر پایه حکایت‌های شفاهی و داستان‌های قهوه‌خانه‌ای و بعدها آثار سینمایی شکل گرفتند، نه اسناد رسمی تاریخ. مرگ بالی بیگ یکی از رازهای بزرگ تاریخ عثمانی به شمار می‌رود. اگرچه سال 1543 میلادی به عنوان تاریخ درگذشته او پذیرفته شده، اما درباره علت مرگ او هیچ توضیح قطعی وجود ندارد. این ابهام داستان و میراث او را بیش از پیش جذاب و پر رمز و راز می‌سازد. بر پایه رایج‌ترین روایت، رقابت و کشمکش‌های سیاسی میان سلطان سلیمان و والی بیگ به عنوان یکی از احتمالات در پس مرگ یا حتی اعدام او مطرح می‌شود. گفته می‌شود والی بیگ در به سلطنت رسیدن سلیمان نقش بزرگی داشت و در پی آن نفوذ چشمگیری یافت. اما با گذشت زمان این نفوذ می‌توانسته برای امنیت سلطان تهدیدآمیز جلوه کند و همین نگرانی‌ها به کنار گذاشته شدن یا حتی حذف سیاسی او منجر شده باشد.